خب عزیزان یه جایی برای چادر پیدا کردم. اینجا البته جنگله و منم اینجا رو درست کردم. کل همه جا خیسی لعنتی. این برام دیگه کلا جنگله. شب اینجا سپاری میکنم، امیدوارم دوباره بارون نباره و همه چی خیسه، حتی کفشام خیس شده لعنتی. این خدا این چادرم خیسه، این بارون که ما رو دیوانه کرد. این خدای شکرت. اوه نگاه کنید همه جا خیسه به خدا. امیدوارم مریض نشم. لعنتی. تلفن، آیپد، همه چی خیسه. خب شب رو اینجا سپاری میکنیم. امیدوارم این شب بتونم راحت بخوابم. خدایا چرا اینقدر خیسه اینا. نگاه کنید بچه، اینا از روزگار ما. البته اینو خودم انتخاب کردم، مشکلی نداره، ولی یکم اذیت میکنه. خلاصه لذت خودش هم داره. وای فعلا بارون بند اومده ولی بازم میباره.